بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما میخوانیم که به چند نوع ما یک منبر و یا منبرهای استرکچر را اکسس کرده میتوانیم. در اصل ما به دو نوع میتوانیم، ولی نستد را برای این آوردم تا ما بفهمیم در ویدیو بعدی ما وقت نستد استرکچر را کار کردیم بعدا ما آن را کار میکنیم. در عموم ما دو نوع اکسس کردن را در استرکچر کار میکنیم. یکی می باشد توسط دات اپراتور که ما آن را در ویدیو قبلی استفاده کردیم که چه قسم اسم وریبل را میگیریم که ما برای همان اسم استرکچر ما مشخص کرده بودیم و بعدا اسم داخل که استرکچر چی اسم با کدام اسم ما داشته می باشیم. مثلا ما آنجا داشتیم نیم، پس ما استفاده کردم از person dot یا person1 dot name. person1 را ما در مین استفاده کرده بودیم برای چی؟ برای پرسن، برای استرکچر پرسن. و در داخل استرکچر پرسن وقت ما دیدیم که یا ما خواستیم دیتا را بفرستیم، پس ما همان وریبل را کال کردیم که در آن وجود داشت البته نیم، ایج و همچنان هایت. پس ما در آن دیتا استور کردیم توسط چی؟ توسط وریبل همان پرسن یک دات نیم، پرسن یک دات ایج، پرسن یک دات هایت. پس ما توسط دات اپراتور آن را معرفی می کردیم. طریقه دومش را ما در ویدیو بعدی میخوانیم. میریم به IDE و این مثال را کار میکنیم. باز هم که ما چه قسم اکسس کرده میتوانیم یک منبر را دایرکت از چی؟ از استرکچر. پس میریم به IDE و این مثال را کار میکنیم. در اینجا ما چی میکنیم؟ اول یک استرکچر میگیریم و بعد از آن اسمش را مثلا ما میگذاریم پوینت، قد ساده باشه و در آن نوشته میکنیم x int، هر دو را int میگیریم، int x و همچنان int y، int x و int y گرفتیم و میاییم در مین میگیریم همین استرکچر را struct. بعد از struct اسم آن پوینت می باشد و بعد از پوینت ما میگیریم توسط p آن را معرفی میکنیم. اینجا میگیریم p.x مساوی به 12 و باز هم p.y مساوی به 17 و در پایین میگیریم آن را پرینت میکنیم. در پرینت نوشته میکنیم x value is percent d و بعد از percent d ما چی میکنیم p dot x. همچنان برای y p dot y و x بجای x y ما میگیریم. بعد از کنترل اس پروگرام خود را رن میکنیم و بعد از exe فایل باید پروگرام ما را جواب بدهد. خب ما هم چیزی که بسیاری اوقات فراموش میکنم \n می باشد. باز هم رن کردیم و دیدیم که دیتای آن را برای ما گرفت و استور کرد. در کجا استور کردیم ما آن را؟ در اینجا. و بعدا پس چه قسم کال کردیم؟ توسط همین p و آن را وقتی کال کردیم و برای ما جواب داد. پس این یک دات می باشد. توسط همین دات اپراتور ما می توانیم دایرکت الیمنت آن را بگیریم. این بود درس امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.